اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از نشانی های افرادهایی که گمان بد مبتلا هسته، بدبین هسته، اعتقادی داره، یعنی یک اعتقاد بسیار محکم که لذت زندگیش تمام شدنیه، لذت زندگیش از بین رفتنی است. وقتی که دزی توهم و دزی خیال زندگی کنه، از زندگی و از حقایق زندگی دور میشه، از حقیقت زندگی دور میشه. وقتی که از حقیقت زندگی دور شد و از مثلا از او گراوند ریالیتی که دور شد، نه تفریح رفته میتونه، نه از پیسه خو استفاده میتونه، نه از کو اطرافیای خو بیشتر بندار کنه سه استفاده میتونه. چرا؟ چون که لذت رفتنی است دیگه. هرچند که مطابق روایت درسته که دنیا لذت چی ختم میشه، لیکن در این معنی نیست که تو زندگی خوره یک زندگی صوفیانه که است جور کنی، یک ملنگ که است جور شونی و از زندگی خو استفاده نکنی. انسان باید از زندگی خو استفاده کنه، لیکن مؤمن گرنی که اونهایی که در گمانی بد مبتلا هستن، اونها همیشه در یک دنیای خیالی زندگی مونه، در یک دنیای توهمی، در یک دنیای وهمی که است زندگی مونه، از حقایق دنیا بیخبر هسته. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.